و پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم در روایت می‌فرمایند که لا یزنی الزانی حین یزنی و هو مؤمن. زنا نمیکنه زنا کننده در حالتی که زنا کنه و مؤمن باشد. یعنی که انسانی زنا کننده وقتی زنا کردن ایمان از بدنش بیرون می شود. خیلی خطر بزرگ است برادری عزیز. مبادا اگر در حالت زنا کردن هر شخصیتی که مرد او از دنیا به ایمان رفتگی است. برای اون نه جنازه فایده داره، نه دعا فایده داره، نه دیگر. زنا بچنان گناهی یعنی قبیح و بدی هست که پیغمبر بزرگوار در حالتی یعنی انجام دادنش ایمان از بدن انسان بیرون میشه. در روایت دیگر پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودند که اذا ظن العبد خرج منه الایمان فکان فوق رأسه کذله. هر انسان وقتی که زنا کنه در حالت زنا کردن ایمان از بدنش بیرون می شود، مثل سایه بری در تار سرش می ایستد. ببینه که وقتی زنا را انجام دادن و چنان خطرناک است که ایمان از بدن انسان بیرون می شود. فاذا خرج من ذلك العمل عاد الیه الایمان. وقتی که از این عمل زناش بیرون شد، یعنی توبه کرد و پشیمان شد، بعد از اون ایمان در بدنش باز میگرد. عزیزای خدا، دوستای خدا یک جمله دارند درباره زنا کردن. میگن اگر انسانهای زناکار تمامی بحرهای دنیا را آب شده بدنشو بریزی، اونها از جنابت پاکیزه نمیشوند. فقط اونها را توبه کردن پاکیزه میکنند. اگر تمامی بحرها آبهای دنیا را در سر یک انسان زناگر بریزی، دوستای خدا میگن که او انسان از جنابت پاکیزه نمیشه. ببینه برادر عزیز، خیلی یعنی کاری بدی هست. ایمان خطری چی هست؟ به ایمان از دنیا رفت. و پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم در روایت دیگر میفرمایند که من زن از اون نیابی. تن هر شخصیتی که زنا کرد حتما در اهل او انسان زنا کرده می شود. برادری عزیز بزرگوار، شخصیتی که امروز با یک دختر نامحرم رفت و آمد داری، چی به تلفن باشه، چی به دیگر باشه، ایره عمیق بودن که حتما در اهل بیت تو هم این چنین میکنن، فرزند میکنن، خواهر میکنن، دختر این چنین میکنن. این حقیقی و واقعی است. یک روز یک دوست یک حکایت بیان کرد از مردم خودمان. و یک شخصیتی دارنده بای بچه بوده است، کاری دایمیش زنا کردن، هر روز یک عورت نو قبول میکرده است در این عمل حرامش. روز فریاد کرده است اون یار دوستایی که در کنارش هستند، روز فریاد کرده که همین دخترهای فاحشه دل مزده اینها یعنی که فریاد چنا کرده میدوند در بالا، میبرایند در بالا، چنا میپرتایند. دست به من یگان دختری قشلاقی بیاری، یگان دختری یعنی از دیهاتی بیاره. اونها به ایمان هستند، با کمی شرم و حیا دارن و اونها من کمی حزب و شوخی و بازی کنم. این شخصیت یعنی که خواهشش چی بوده؟ دختری قشلاقی بیاره. اگر رفیقاش رفتن جستجو کردن آوردن یک دختری از قشلاق آوردن براش. وقتی میگه دارو محرم سراش دو جایی